سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین امشب میپردازیم به شرح غزل 1375 از دیوان شمس. خب رسیدیم به شرح دیوان شمس. میدونم بسیار از من درخواست داشتید، خیلی وقت منتظر هستید، عذرخواهی میکنم که دیر شد، اما جسته گریخته سعی میکنم بپردازم به شرح غزلیات دیوان شمس. میدونم بسیاری از شما در حال حاضر دارید ویدیو رو نگاه میکنید، بنابراین از این فرصت استفاده میکنم. ازتون درخواست میکنم همین الان ویدیو رو پاز بفرمایید. کمی پایینتر در دیسکریپشن لینک کانال دوممون که به تازگی تأسیس شده و فکر میکنم حدود 7 روز 8 روز آینده اولین ویدیوش رو تقدیمتون میکنم رو حتما سابسکرایب بفرمایید. برام مهمه چون قرار اونور هم ویدیو تقدیمتون بکنم. محتوای اون کانال هم بسیار جذاب هست. بگذاریم بپردازیم به پست. اسپانسر این پست شرکت فیوتکه. این شرکت در سال 1988 توسط آقای جواد مخبری در کالیفرنیای جنوبی تأسیس شد که عرصه فعالیت گسترده‌ای داره. از تولید سنسور، لود سل، ابزارهای اندازه‌گیری دقیق، مکانیزم‌های رباتیک گرفته تا مشارکت در پروژه‌های پرپیچ و خم مهندسی پزشکی. از مهمترین پروژه های ناسا که فیوتک در اون نقش تعیین کننده ای داشته میتونم مریخ نورد کیوریوسیتی و یا حتی شاتل فضایی دیسکاوری رو بهتون معرفی کنم که این فعالیت ها به ما نوید درک بهتر از جهان هستی رو میده. برای آشنایی بیشتر با فیوتک میتونید به وبسایت یا لینکدین فیوتک که لینکش رو در دسکریپشن گذاشتم مراجعه کنید. مولانا این غزل رو در مقام وصل سروده، مانند بسیاری از غزل‌های دیوان شمس. بنابراین در از خود بی خود شدگی محض سروده این غزل رو و فکر می‌کنم متوجه بشید چقدر دشوار شرح ابیات این غزل وقتی شخصی اون رو در حال و احوال ملکوتی سروده. به هر حال شما زمان این احوال رو درک می‌کنید که در همون حال باشید و اون حال رو تجربه کرده باشید. در غیر این صورت باید اکتفا بکنید به تجزیه و تحلیل ابیات و صنایع ادبی و در انتها ختم میشه این ماجرا به باری که کلمات منتقل میکنه. یعنی شما در بند ظاهر کلمات خواهید موند، نه شما، بنده خودم رو عرض میکنم و به اصل احوال مولانا ممکنه پی نبریم، گرچه بسیار شورانگیز. حالا شروع میکنم به تفسیرش، متوجه عرض من میشید. بنابراین هیچ کس نمیتونه ادعا بکنه که شرح حقیقی و دقیقی از این ابیات داره ارائه میکنه. اگر حقیقتاً بخوایم تفسیر این ابیات رو ارائه بکنیم در رابطه با این غزل باید 10 تا پست من تولید بکنم. حالا میپردازیم بهش. من سعی میکنم بیت اول رو کلمه به کلمه برای شما شرح بدم و بدونید که چقدر ممکنه به طول بیانجامه. بنابراین کمی خلاصه ترش میکنم تا به انتها برسیم. فقط بدانید که مولانا در دیوانگی و بیخودی محض سروده این غزل رو. بریم ببینیم مولانا چه کرده. مولانا در غزل 1375 از دیوان شمس میگه باز آمدم چون عید نو تا قفل زندان بشکنم. باز آمدم چون عید نو تا قفل زندان بشکنم، وین چرخ مردم خوار را چنگال و دندان بشکنم. 7 اختر بی آب را کین خاکیان را میخورند، هم آب بر آتش زنم هم بادهاشان بشکنم. از شاه بی آغاز من پران شدم چون باز من، تا جغد طوطی خار را در دیر ویران بشکنم. ز آغاز عهدی کردم کین جان فدای شه کنم، بشکسته بادا پشت جان گر عهد و پیمان بشکنم. امروز همچون آصفم شمشیر و فرمان در کفم، تا گردن کشان در پیش سلطان بشکنم. روزی 2 باغ طاغیان گر سبز بینی غم مخور، چون اصلهای بیخشان از راه پنهان بشکنم. من نشکنم جز جور را یا ظالم بدغور را، گر ذره ای دارد نمک گبرم اگر آن بشکنم. هر جا یکی گویی بود چوگان وحدت وی برد، گویی که میدان نسپرد در زخم چوگان بشکنم. گشتم مقیم بزم او
گشتم مقیم بزم او، چون لطف دیدم عزم او. گشتم حقیر راه او، تا ساق شیطان بشکنم. چون در کف سلطان شدم، یک حبه بودم کان شدم. چون در کف سلطان شدم، یک حبه بودم کان شدم. گر در ترازویم نهی، میدان که میزان بشکنم. چون من خراب و مست را در خانه خود ره دهی، پس تو ندانی این چنین کین بشکنم آن بشکنم. گر پاسبان گوید که هی، بر وی بریزم جام می. دربان اگر دستم کشد، من دست دربان بشکنم. چرخ نگردد گرد دل، از بیخ و اصلش برکنم. گردون اگر دونی کند، گردون گردان بشکنم. خانه کرم گسترده ای، مهمان خویشم برده ای. گوشم چرا مالی، اگر من گوشه نان بشکنم. نی نی منم سرخوان تو، سرخیل مهمانان تو. جامی دو بر مهمان کنم، تا شرم مهمان بشکنم. ای که میان جان من تلقین شعرم میکنی، ای که میان جان من تلقین شعرم میکنی. گر تن زنم خاموش کنم، ترسم که فرمان بشکنم. از شمس تبریزی اگر باده رسد، مستم کند. من لاابالی وار خود استون کیوان بشکنم. بریم برگردیم شرحش میدیم. خب بریم بپردازیم به شرح این ابیات شورانگیز از مولانا، البته تا جایی که از پسش بر بیاد. در بیت اول مولانا میگه باز آمدم چون عید نو، تا قفل زندان بشکنم. وین چرخ مردم خوار را، چنگال و دندان بشکنم. بابت هر کدوم از کلماتش میشه ساعتها صحبت کرد، چون به دقت انتخاب شده. باز آمدم، نمیگه آمدم، میگه باز آمدم. صرفاً به واسطه حفظ وزن نیست. بارها از کلمه باز آمدم در بقیه غزلها هم استفاده کرده مولانا. باز آمدم معنی واضحی داره، یعنی من اینجا بودم، رفتم، دوباره اومدم. اشاره میکنه به هبوط انسان از عالم بالا به این عالم مادی. حافظ چی میگه؟ میگه من ملک بودم و فردوس برین جایم بود. آدم آورد در این دیر خراب آبادم. البته حافظ خب مقصر رو معرفی میکنه، دنبال مقصر میگردن، اما مولانا درگیر این حرفا نیست. دنبال این نیست که کی تقصیرکار بوده. هبوط کردیم، از بهشت برگشتیم اومدیم، هبوط کردیم افتادیم در دنیا، اب نداره، دوباره صعود میکنیم. غزل دیگری داره: باز آمدم باز آمدم، از پیش آن یار آمدم. در من نگر در من نگر، بهر تو غمخوار آمدم. شاد آمدم شاد آمدم، از جمله آزاد آمدم. چندین هزاران سال شد تا من به گفتار آمدم. آنجا روم آنجا روم، بالا بودم بالا روم. بازم رهان که اینجا به زنهار آمدم. من مرغ لاهوتی بودم، دیدی که ناسوتی شدم. دامش ندیدم ناگهان، در وی گرفتار آمدم. و خودش رو متعلق به عالم بالا میدونه و از 4 مادر برترم و از 7 آبا نیز هم. من گوهر کانی بودم که اینجا به دیدار آمدم. اصلا خودش رو متعلق به این عالم مادی نمیدونه، مجددا خودش رو به وصل معشوق رسونده. بالا و پایین میشه دیگه، خودخواسته هر زمان که بخواد در سما پرواز میکنه به عالم خیال، پس از اون عالم عدم. البته این رو هم در نظر بگیرید اگر میگم غزل در مقام وصال سروده شده، برای عاشقی که به وصال معشوق رسیده هم هجرانی رخ میده. بین هر دو وصال، بین هر چند وصال بالاخره وصالی رخ میده، پس از اون دوری رخ میده و مجددا وصال رخ میده. اما پس از وصال مجدد و دیدار مجدد عاشق و معشوق، دوباره حس هجران در پرده میره. بنابراین دلیل میشه که این شور و شوق و دیوانگی که در ابیات پایین میبینید دست بده به مولانا. بنابراین باز آمدم یعنی دوباره آمدم. مثل چی؟ دوباره اومدم مثل عید نو.
باز آمدم چون عید نو تا قفل زندان بشکنم. عید یعنی چی؟ اگر ریشه یابی بکنیدش، عید خب برای ما به معنای سالگرد هست، اما ریشه عید از عاد و عادت میاد. به همین دلیل هم برخی معتقد هستن این عادت از همین سالگرد میاد، به واسطه اینکه هی تکرار میشه. هی تکرار میشه. عید هی تکرار میشه. بنابراین ممکنه درگیر تکرار مکررات بشه، ممکنه دچار فرسایش بشه، اما اگر این عید نو باشه دیگه نه. این عید شما هم باید نو باشه. برمیگردم به اون ابیات معروفی که همتون شنیدید: بیزارم از آن کهنه خدایی که تو داری، هر لحظه مرا تازه خدایی دگر استی. اشاره نمیکنه به تعدد خدایان، اشاره نمیکنه به شرک قائل شدن برای خدا، از وحدت دوری نمیکنه، از یگانگی خداوند و از توحید دوری نمیکنه. نه، میگه خدای شما نه، تفکر شما باید نسبت به خدای خودتون دم به دم گردگیری بشه و نو بشه. این گونه نباشه خدا در تفکر شما زیر خروارها خاک پنهان میشه، فرسوده میشه. خدا نه، تفکر شما نسبت به خدا. بنابراین اسیر شریعت میشید، طریقت رو فراموش میکنید، شما دوگیم میشید. بنابراین همین تکرار، همین عید شما که تکرار مکررات هست رو هم میتونید مانند یک عید نو ببینید، در صورتی که خدای شما در تفکر شما هم عرض زمان باشه. اگر این گونه باشه میتونید قفل زندان بشکنید. باز آمدم چون عید نو تا قفل زندان بشکنم. این زندان کجاست؟ این زندانی که مولانا میخواد قفلش رو بشکنه و ما رو از بند رها کنه کجاست؟ عرفا معتقد هستند که ما زندانهای بسیاری داریم. زندان زمان داریم، زندان مکان داریم، زندان طبیعت داریم، زندان قضاوت داریم، زندان تعلق داریم. زندان زمان داریم چون ما محکوم به حضور در زمان هستیم. ما در زمان نمیتونیم سیر بکنیم. البته حواسمون باشه که این غزل 1000 سال پیش توسط مولانا سروده شده و خب خیلی دقیق نیست اگر ما بخوایم تحلیل این غزل رو گره بزنیم با تعالیمی که از علم تجربی امروز گرفتیم. مسلماً من اگر از زندان زمان و زندان مکان دارم اینجا صحبت میکنم و مولانا صحبت میکنه، آلبرت اینشتینی نبوده که تئوری نسبیت رو ارائه بده به ما. و اصلا اگر می بود و ارائه هم میداد، مولانا خیلی دربند علم تجربی نبود. معتقد بود عقل انسان معیوبتر و ناقصتر از اینه که پاسخ به تمام سوالات بشری بده. بنابراین اگر می بود هم شاید اهمیتی اصلا به این موضوع نمیداد، چون مولانا در عالم دیگری سیر میکنه، در این مکان نیست. عرض کردم زندان زمان داریم، ما محکوم به حضور در زمان اکنون هستیم، در زمان سفر نمیتونیم بکنیم. زندان مکان داریم، ما محکوم به حضور در یک مکان در یک لحظه هستیم، ما در یک لحظه نمیتونیم در دو مکان باشیم. زندان طبیعت داریم، ما مقهور این افلاک و چرخ گردون هستیم، ما مقهور روز و شبی هستیم که دائم برای ما رخ میده و ما نمیتونیم عوضش بکنیم. درگیر زندان قضاوت بقیه هستیم، رفتار ما، کردار ما، افکار ما درگیر قضاوت بقیه هستیم، برای ما یک زندان تولید میکنه. در حدی که من امروزی میخوام به شما عرض بکنم رفتار شما در خلوت شما و رفتار شما حتی در آسانسوری که دوربینش رو میبینید زمین تا آسمون تفاوت داره و این به واسطه همین زندان قضاوته. زندان تعلق هست، شما تعلق دارید، تعلق خاطر دارید به تمام چیزهایی که بهش عشق می‌ورزید، از ابزارتون، از اشیاء بگیرید تا خانواده‌تون، فرزندتون، بچه‌تون، مادرتون، پدرتون. بنابراین در عرفان مسیحیت هم همین اتفاقا اومده که مسیح برای این ازدواج نمی‌کرد که نمی‌خواست درگیر تعلق بشه. حالا کنار می‌گذاریم این موضوع رو. بنابراین مولانا معتقده اگر شما میخواید این زندانها رو بشکنید، که البته عرفا برای هر کدومشون راهکاری ارائه میدن که البته خب مقطعی هست، در آخر مسیر قطعی برای همه عرفا به اینجا ختم میشه که این جسم رو در بند بکنن با تمام تعلقات مادیش و پرواز بکنن به عالم خیال، چون عالم خیال محدودیت‌هاش از اینجا کمتره. این جهان برای مولانا جهان حس و رنگه، جهان محسوسات، جهان ترکیب و عدده که پر از محدودیته و میگه از این جهان به عالم بالا میریم، به عالم خیال، عالمی که درش محدودیت کمتره و پرده های خیال رو هم اگر بدریم به عالم عدم میرسیم، به عالم بی صورتی میرسیم.
هیچ محدودیتی اونجا نیست. بنابراین باید سخن نو گفت، باید ایده نو داشت، باید این تفکر رو از غبار زدود. جای دیگه مولانا میگه این سخن تازه بگو تا دو جهان تازه شود، وارهد از حد جهان بی حد و اندازه شود. خاک سیه بر سر او که از دم تو تازه نشد، یا همگی رنگ شود یا همه آوازه شود. این گونه باید باشید، سخن تازه باید بگید، سخن نو باید بگید تا قفل این زندان بشکنه. باز آمدم چون عید نو تا قفل زندان بشکنم، وین چرخ مردم خوار را چنگال و دندان بشکنم. این گونه اومدم چون عید نو اومدم تا از این زندانهایی که گفتم انسان رو رها بکنم. بنابراین انسانی که درگیر نفسانیت هست، درگیر عالم ماده است، درگیر تعلقات دنیوی، درگیر و مقهور این چرخ افلاک، درگیر این دنیاست. بنابراین این چرخ مردم خوار رو باید چنگال و دندان بشکنم. میخوام این چرخ افلاک رو از حرکت وا بدارم، چنگال و دندانش رو بشکنم، چون مردم خواره. این چرخ مردم خوار از این جهت میگه که میگرده بشر رو درگیر روزمرگی میکنه، درگیر کسب منفعت، جاه، جلال، مقام، منصب، تعلقات دنیوی میکنه و در انتها بدون اینکه به اصل خودش برگرده، بدون اینکه به نیستان خودش برگرده، در خاک فرو میبره، بدون اینکه به هدفش از خلقت از دیدگاه عرفا رسیده باشه. بنابراین مردم خواره، چنگال و دندانش در حال مردم خواری است، از این جهت که نمیذاره روح کسی به واسطه تعلقات دنیویش پرواز بکنه، روح رو اسیر میکنه تا دم مرگ، نمیذاره قبل از مرگ کسی نفسش رو در بند بکنه. حالا چگونه میخواد چرخ مردم خوار رو چنگال و دندان بشکنه؟ در بیت دوم ادامه میده: 7 اختر بی آب را که این خاکیان را میخورند، هم آب بر آتش زنم هم بادهاشان بشکنم. خیلی زیباست این. به گونه ای عناصر اربعه را آورده داخل این بیت، یعنی آب و باد و خاک و آتش رو که شما وقتی بیت رو میخونید ممکنه متوجهش نشید، باید عمیق شید درش. 7 اختر بی آب را که این خاکیان را میخورند، هم آب بر آتش زنم هم بادهاشان بشکنم. و خب عجیبم هست، به نکته عجیبی اشاره کرده. 7 اختر بی آب را، به همون 7 فلک یا 7 آسمانی میگفتن که با چشم غیر مسلح بشر اون موقع میدید و تصورش از 7 فلک همین بود. 7 آسمان، ماه و عطارد و زهره و خورشید و مشتری و مریخ و زحل. 7 آسمان، 7 فلکی که با چشم غیر مسلح دیده میشدن که خب طبق برآورد اون زمان نمیدونم، باید برم مطالعه بکنم، ولی بعید میدونم که اون زمان منجمان به این نتیجه رسیده باشن که در کل این 7 سیاره، در این 7 فلک آب یافت نمیشه. و این هم یکی از عجایب غزلی است که مولانا اینجا برای ما گفته، چون در هیچ کدوم اینها حداقل تا چند سال پیش که بشر متوجه شد در مریخ به شکل بخار و یخ آب وجود داره، همش رو بی آب فرض میکرد. هم ماه، عطارد، زهره، خورشید، مشتری، مریخ و زحل که خب بعضی هاشون هم گاز شکل هستن. بنابراین معتقد این 7 اختر بی آب این خاکیان رو میخورن. چگونه؟ برمیگرده به بیت قبلی، معتقده که به واسطه چرخش این صور فلکی، چرخش افلاک، انسان از خاک برمیاد، درگیر روزمرگی و دنیا طلبی میشه و در انتها به خاک فرو میره بدون اینکه هدفش رو از خلقت درک کرده باشه. بنابراین برمیگرده به بیت اول که معتقد این چرخ مردم خوار رو، این 7 اختر بی آب رو باید چنگال و دندانشون رو شکست و مردم اینجا همون خاکیانی هستن که مقهور این چرخش افلاک هستن. آب بر آتش زدن کنایه از نشاندن فتنه است، کنایه از سرکوب آشوب، کنایه از آرام کردن جوشش و غمه، یعنی تسلی دادن. جای دیگه سعدی این موضوع رو بیان میکنه، از در این معنی از آب بر آتش ریختن استفاده میکنه. ساقی سیمتن چه خسبی خیز، آب شادی بر آتش غم ریز. گفتم ای عقل زورمند چرا برگرفتی ز عشق راه گریز. گفت اگر گربه شیر نر گردد، نکند با پلنگ دندان تیز. باد شکستن کنایه از مسکون کردنه، از حرکت باز نگه داشتنه.
در بیت قبل گفتم چگونه باید این چرخ گردون رو چنگال و دندان شکوند. اون میخواد زمان رو متوقف بکنه. اون معتقده اگر جسم اسیر بشه، جسم در بند بشه و درگیر روزمرگی و گذر زمان و تعلقات مادی در زمین نشه، مسلماً انگار زمان براش متوقف شده چون پرواز میکنه. این باد شکستن هم اتفاقاً تعبیر جالبی هست، از این جهت که این صور فلکی، سیارات، همین افلاکی که چرخششون روز و شب و روزمرگی ما رو شکل میده، در این دریای لایتناهی جهان مانند کشتی‌هایی هستند که بادبان‌هاشون بازه و با باد حرکت میکنه. کشتی چگونه با باد حرکت میکنه؟ این سیارات هم انگار در این صور فلکی همون گونه رفتار میکنن و اون میخواد بادهاشون رو هم بشکنه، از حرکت باز بایستن. مفهوم بیت در ادامه بیت اول بود که اومده بود قفل زندان انسان رو بشکنه، بنابراین هم آب بر آتش فتنه انگیزی گذر زمان و چرخش صور فلکی میزنه، هم بادی که به کشتی زمان میوزه و به حرکت درش میاره رو میشکنه. تصور کنید این 7 اختری که در آسمان نماد چرخش هستند که طبق اتفاقاً باور کهن تأثیر و تأثیراتی روی بخت آدمیان خاکی هم در زمین میگذاشتن رو مولانا میخواد ساکن کنه. میخواد به افلاک بگه بخت سعد و نیکو یا بخت نگون این آدمیان خاکی رو شما رقم نمیزنید. فقط چرخش شما این آدمیان را اسیر دنیا و دنیا پرستی و ترس از کمبود وقت و منفعت و در انتها مرگ بی حاصل میکنه. بخت سعد یعنی اتفاقا آدمیان درگیر چرخش شما نباشن. بخت سعد اونجایی رخ میده که آدمیان خودشون برای اسیر کردن جسمشون و عدم توجهشون به عوامل بیرونی خودشون در سماع چرخان باشن و جانشون رو به پرواز در بیارن. بخت سعد اینه، نه اون بخت و اقبالی که شما برای این خاکیان رقم میزنید. پس هم آب بر آتش زنم، هم بادهاشان بشکنم. در بیت سوم ادامه میده از شاه بی آغاز من پران شدم چون باز من، تا جغد طوطی خار را در دیر ویران بشکنم. شاه بی آغاز خداوند. اینجا شما برای همه چیز میتونید آغاز در نظر بگیرید به غیر از خداوند. از ازل بوده و تا ابد خواهد بود، بنابراین او بی آغاز بی پایانه. ذکر میکنه این موضوع رو چون ذهن ما اسیر عالم ماده است. تأکید میکنم اگر او میگه شاه بی آغاز، برای اینه که ذهن ما اسیر عالم ماده است و قواعد عالم ماده در فلسفه میگه هر چیز که به دنیا میاد همزمان با تولدش مرگش هم به دنیا میاد. حکم مرگش رو هم امضا میکنه. بنابراین انسان از لحظه تولد از دیدگاه مادی هر روز نزدیکتر میشه به خط پایان، یعنی مرگ خودش، و همین باعث اضطراب و استرسش از کمبود وقت میشه. همین باعث میل عجیب و غریبش و گستاخیش در زمینه برخورداری از مواهب مادی میشه. دنبال جاه و جلال میره، دنبال مقام و منصب میره، دنبال قدرت میره، دنبال منیت میره، چون وقت رو محدود میدونه، معتقد تمام میشه. بنابراین برای بشر، برای عالم مادی هر چیزی آغازی دارد و هر چیزی پایانی دارد، اما معشوق ابدی و ازلی در نگاه عرفا از ازل بوده و تا ابد خواهد بود. صنایع غزنوی چی میگه؟ ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که تو هم راه نمایی، همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم، همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. نه نیازت به ولادت نه به فرزندت حاجت، تو جلیل الجبروتی، تو نصیر الامرایی، تو حکیمی، تو عظیمی، تو کریمی، تو رحیمی، تو نماینده فضلی، تو سزاوار ثنایی. نبود این خلق و تو بودی، نبود خلق و تو باشی، نه بجنبی نه بگردی نه بکاهی نه فزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در وصف نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در فهم نیایی. بنابراین شاه بی آغاز خداوندی است که بود وقتی خلق نبود و هست وقتی که خلق نیست. نبود این خلق و تو بودی، نبود خلق و تو باشی.
باز شاهی، نمیدونم میدونید یا نه، باز شاهی یک بازی بود که همیشه بر بازوی شاه مینشست، شجاع و نترس بود و نکته مهم هم اینه که چشم باز شاهی رو میبستند برای اینکه به تاریکی عادت بکنه و این باعث تیزبینی باز شاهی میشد، چون فقط برای دیدن شاه چشم این باز شکاری رو باز میکردند و اگر غیر شاه رو میدید شکارش میکرد. و خب این باز شاهی خیلی صفاتش نزدیک به صفات عاشق هست. عاشق هم همیشه در کنار معشوقه، از کنار معشوق دور نمیشه، مثل بازی که بر دست شاه تکیه زده. عاشق هم شجاع و پاکبازه، عاشق هم هیچ چیز غیر از معشوق در نظرش نمیاد، در خور تماشا نمیبینه هیچ چیز رو به غیر از معشوق. طوطی اینجا نماد سالکه، طوطی که هرچه استاد ازل و معشوق کل میگه رو تکرار میکنه. در داستان طوطی و بازرگان در مثنوی به این موضوع بیشتر خواهیم پرداخت. به جغد اینجا نماد ویرانی است، برای همین هم در دیر ویرانه. دیر اشاره به خانقاه ها هم داره. من بارها اشاره به این موضوع کردم در مثنوی که مولانا دل خوشی از خانقاه ها نداره و به نیکی یاد نمیکنه از خانقاه ها. عرض کردم بارها، میگه از هزاران تن یکی زین صوفیند، باقیان در دولت او میزیند. از این هزاران تنی که به شکل درویش ها لباس میپوشند و صوفیگری میکنند، یک دونشون صوفیه، بقیه در دولت او برای کسب منفعت در کنار او هستند. و معتقد بود در خانقاه ها از جوانان، از سالکان سوء استفاده میشه و این مسیری که طی میکنن مسیر طریقت نیست. بگذارین، علی ای حال دیر ویران رو اینجا کلن عالم مادی میدونه که همه درگیرش هستن. برای همین چون باز شکاری مثل باز شاه اینجا در معنای خداوند به کار رفته، پران شده برای شکار همین جغدهایی که در حال طوطی خواری هستند، در حال منحرف کردن سالکان از مسیر طریقت و رسیدن به معشوق ابدی و ازلی هستند. در بیت 4 به ما نشون میده که عزم جزمی هم داره برای اینکه این جغدهای طوطی خوار رو در دیر ویران بشکنه. میگه ز آغاز عهدی کردم که این جان فدای شه کنم. ز آغاز عهدی کردم که این جان فدای شه کنم، بشکسته بادا پشت جان گر عهد و پیمان بشکنم. میگه من در آغاز این جان رو از خالقم به امانت گرفتم، این جان رو از معشوق وام گرفتم و وفا در اینه که خودم رو و جانم رو بهش تسلیم بکنم. از آغاز عهد من این بوده که جانی که از او گرفتم رو به او تحویل بدم، فدای او بکنم. عاشق باید امانت دار باشه، امانت این جان در دست من باید فدای او بشه، تسلیم او و تقدیم او بشه. من این جان رو نمیخوام اسیر نفسم بکنم، این جان رو از او گرفتم دوباره به او پسش میدم، چون نفس من اسیر زر و زیور و آرایش این جهان مادیه. بنابراین اگر روح من هم بخواد اسیر جسم من بشه کی میتونه پرواز بکنه؟ این جان رو به واسطه دنیا پرستی و نفسانیت در بند جسمم و در بند نفسانیت و دنیا پرستی و منفعت طلبی نمی کنم. اگر بکنم بشکسته بادا پشت جان. عهد من این نبوده. امروز همچون آصفم، شمشیر و فرمان در کفم، تا گردن کشان در پیش سلطان بشکنم. جانم رو اینجوری قراره فدا بکنم در مسیرش. آصف اینجا آصف ابن برخیا هست. البته میشه تعابیر دیگری هم ازش کرد، اما چون شمشیر و فرمان در کف داره و خیلی چابک هم هست، به همین آصف ابن برخیا اشاره میکنه که وزیر حضرت سلیمان بود، همزمان البته داماد حضرت سلیمان هم بود، که در یک چشم به هم زدن، دیگه داستانش رو خودتون برید مطالعه بفرمایید، نمیخوام پست رو خیلی طولانی بکنم، در یک چشم به هم زدن تخت بلقیس رو از سرزمین سبا میاره در خدمت حضرت سلیمان. داستان رو حتما مطالعه کنید، جذابه. آصف ابن برخیا وزیر توانمند و فرمانپذیر حضرت سلیمان بود که مولانا اینجا ارتباط خودش با شاه بی آغاز رو، ارتباط خودش با معشوق ابدی و ازلی رو تشبیه کرده به ارتباط آصف ابن برخیا و حضرت سلیمان. گردنکش هم اینجا کسی است که خودش رو مرکز عالم میدونه، خودش رو نقطه پرگار میدونه، خودش رو منشأ اثر میدونه در دنیا. گردنکش یعنی کسی که در حضور خدا سر و سینه رو میگیره بالا و منم میکنه. میگه من از سلطان فرمان دارم و شمشیر در کفم،
عهدم از ابتدا این بوده که این جان رو فدای همین شه بکنم که الان شمشیر و فرمانش در کف منه. من از سلطان فرمان دارم که گردن کشان رو بشکنم. میگه قبح قدرتی که این گردن کشان دارن و منم دارن و باعث میشه که از موضع قدرت به خودشون و عالم هستی نگاه کنن و درگیر این جهان و جاه و جلالش شدن. میخوام قبح این قدرتی که اینها فکر میکنن خودشون کسب کردن رو بشکنم. بگم این قدرت از آن شما نیست. ناچیزیشون رو بهشون نشون بدم تا متوجهشون کنم محتاج معشوق کل بودن رو بفهمن. اینا دیگه فکر میکنن احتیاجی به خداوند ندارن. این گردن کشیست. این که خودت رو منشأ اثر بدونی گردن کشیست. بنابراین من اومدم که گردن کشان رو بشکنم. با اینکه این کلمات از عالم دیگری داره بهش میرسه و برای ما بیان میکنه، خیلی وابستگی معنای جذابی دارن. در بیت قبل داره میگه به گردن کشان که من همچون آصفم شمشیر و فرمان در کف اومدم که گردن کشان رو بشکنم. این گردن کشان کسانی هستن که از مواهب دنیوی و از نعمتهای دنیوی بسیار برخوردارن که به نقطه گردن کشی رسیدن. بلافاصله پس از این روشو میکنه به سمت کسانی که از نعمتهای دنیا خیلی برخوردار نیستن. بنابراین ممکن اتفاقا این گردن کشان رو ببینن و به واسطه وضعیت زندگی اینها حسرتی هم بخورن. رو میکنه بهشون میگه روزی دو باغ طاغیان گر سبز بینی غم مخور، حسرت مخور. روزی دو باغ طاغیان گر سبز بینی غم مخور، چون اصلهای بیخشان از راه پنهان بشکنم. میتونید این بیت رو به دو شکل بخونید. بگید روزی دو باغ طاغیان، یا نه میتونید بگید روزی دو باغ طاغیان. خب در معنای اول یعنی اگه دو روزی، یک چند مدتی، چند صباحی باغ این گردن کشان، طاغیان یعنی طغیان کنندگان، سرکشان، همون گردن کشان در بیت قبلی گستاخان، اگه دو روزی باغ اینها رو سبز میبینی حسرت نخور. معنا درسته، ایهام داره، با این معنا هم میتونید برداشت بکنید. اما معنای خوانش دوم از این بیت یعنی روزی دو باغ طاغیان گر سبز بینی غم مخور درست داره، چون به دو تا باغ مشخص اشاره میکنه که یک داستانی در قرآنه که دو تا برادر دو تا باغ داشتن و این دو برادر از مواهب دنیا خیلی برخوردار بودن. دو تا باغ بزرگ و سرسبز داشتن. روزی فقیری میاد حسرتی هم میخوره و از این دو میخواد که چیزی بهشون بدن. خب برادر اول که هیچی بهش نمیده و برادر دوم هم بسیار ناچیز به او کمک میکنه و او آهی از نهاد میکشه و این برادران فردا باغشون رو سوخته میبینن. هیچی از اون باقی نمانده بود، کنایه از اینه که این آهی که این نیازمند کشید باغ اینها رو با جاش سوزوند. و خب کسی باغ رو نسوزونده بود. این که چیزی از باغ نمانده بود این آه پنهانی بود که این فقیر کشیده بود. برای همین هم میگه چون اصلهای بیخشان از راه پنهان بشکنم. اشاره میکنه به ستمگران و دنیا پرستان و نفس پرستان. اشاره میکنه به این که اگر زندگی دنیوی گردن کشان رو شما رو به راه میبینید، اگر باغشون رو سرسبز میبینید، غم به دلتون راه ندید. چرا؟ چون از شاه بی آغاز من پران شدم چون باز من. اصلا پران شدم برای همین. شمشیر و فرمان رو در کف دارم برای همین. اگر در همین دو روز دنیا باغ دنیا پرستان سبزه، اصله درختاشون رو از بیخ و بن خواهم کند تا یادشون بیاد هر آنچه دارند از عنایت خداست و اتفاقا دارایی بسیارشون آزمون است برای اونها که دست انفاق داشته باشن. به هر حال یک آدم توانا و دارا در شاد کردن مردم توان بیشتری داره دیگه، چون خداوند امکانش رو به واسطه برخورداری از نعمتهای دنیوی بهشون داده. اما اگر این توان که برای انفاق، برای کمک به بقیه است، تبدیل و صرف گردن کشی بشه، در خفاشون اصل و بیخ درختانشون رو از بیخ و بن خواهم شکست. که البته اشاره به احادیثی درباره برابری رنج و سختی برای هر کس در جهان میکنه. یک حدیثی نقل شده که سختی و رنج در جهان برای همه هم اندازه تقسیم شده و خب سوال پیش میاد که چگونه است که برخی انقدر از مواهب برخوردار هستند و برخی از مواهب برخوردار نیستند؟ که در پاسخ میگه
نه فقط در این دنیا، در عالم بعدی. یعنی اگر کسی میخواد همه مواهب و همه نعمت‌ها رو در این دنیا داشته باشه، در عالم بعدی بی چیز خواهد بود. و کسی اگر اینجا چیزی رو نداره، در عالم بعدی درختان بسیاری خواهد داشت. بگذاریم خلاصه این موضوع برمیگرده به همون ابیاتی از قرآن که مولانا ازش استفاده کرده که در اموال شما سهمی برای محرومین هم هست. بنابراین اگر این سهم رو ادا نکنید، از شاه بی آغاز من پران شدم چون باز من. چرا؟ چون اصلهای بیخشان از راه پنهان بشکنم. در بیت بعدی اشاره میکنه من با همه کار ندارم. اگه من میگم میشکنم گردن کشان رو، این گردن کشی تعریف داره. من نشکنم جز جور را یا ظالم بدغور را. گر ذره ای دارد نمک گبرم اگر آن بشکنم. البته این بیت رو مصرع دومش رو گر ذره ای دارد نمک گیرم اگر آن بشکنم هم اومده، اما گبر اینجا معنای دقیق تری میده. در نسخه استاد زرینکوب هم گبر اومده. غور کردن میگه من نشکنم جز جور را یا ظالم بدغور را. غور به معنای شیرجه زدن و عمیق شدنه، اما مادی نیست. عرض میکنم خدمتتون غور کردن اگه میگم غیر مادی است، مثل به عنوان مثال غور کردن در یک مطلبی، غور کردن در یک تفکریه. یعنی وقتی طرف میگه در فلان فکر غور کردم، یعنی ژرف شدم، عمیق شدم. بنابراین مادی نیست. حالا این میتونه در جنبه مثبت استفاده بشه، در جنبه منفی هم استفاده بشه. میگه من نشکنم جز جور را یا ظالم بدغور را. من نمیشکنم گردن کشان. اگه من دارم میگم گردن کش برای من ظالم بدغوره. یعنی کسی که در ظلم حسابی عمیق شده و غور کرده. معنای مادی رو هم عرض بکنم. غور کردن عرض کردم غیر مادی به معنای عمیق شدن هست و غوص کردن مادی است. وقتی میگن کسی در دریا غوص کرده یعنی عمیق شده و داخل آب رفته. بگذاریم. میگه من اگر قراره گردن کشان و ظالمان رو بشکنم، با اون ظالمانی کار دارم که در گردن کشی و در ظلم و جور غور کردن، حسابی عمیق شدن. برای همین اینو در ادامه بیت قبل میگه من اگر میگم باغ طاغیان رو سبز میبینی غم مخور، باغ سرکشان و ظالمان رو میخوام بخشکونم، با ظالمانی کار دارم که ذره ای نمک از عالم معنا در دلشون نیست. ذره ای بهره نبردن از دریای الوهیت خداوند. نمک داشتن اینجا اشاره به بهره بردن از معنویته. کسی که بهره ای از عالم معنا داره، کسی که خوش‌طعم شده، مثل غذای خوشنمک، دلنشین شده. اگر ذره ای نمک در وجود کسی باشه، اگر ذره ای از عالم معنا بو برده باشه، دنبالش خواهد رفت. بنابراین هیچ وقت در راه ظلم و جور قدم بر نمیداره. اگر ذره ای نمک در وجود کسی باشه، گبرم اگر آن بشکنم. گبر اینجا من میگم مسلمون نیستم اگر برم سراغ کسی که ذره ای نمک داره. چرا؟ چون بذر معنویت اگر ذره ای هم نمکین باشه، اگر کسی ذره ای از عالم معنا بویی برده باشه، این بذر اگر در وجود کسی باشه، بالاخره تبدیل به درخت خواهد شد و سرکش نخواهد شد. جلوتر اشاره میکنه هر جا یکی گویی بود، چوگان وحدت وی برد. گویی که میدان نسپرد، در زخم چوگان بشکنم. زلف معشوق، این چوگان رو برای اینکه بدونید دیگه، بازی چوگان رو که همه باش آشنا هستید. گویی هست در وسط سرگردان و چوگانی که هر کس ضربه‌ای بهش میزنه. زلف معشوق به واسطه چین و شکنی که داره به چوب چوگان تشبیه شده. عاشق در کارزار عشق باید مثل گوی در بازی چوگان باشه. به این موضوع دقت بکن. عاشق در وادی عشق باید مانند گوی در بازی چوگان باشه. اگر گوی این میدان باشه عاشق، اگر سر و دل رو در این میدان قربانی و در به در بکنه، چوگان وحدت بلد او رو ببره. معشوق ازلی بلد کارشو، چوگان باز ماهریه. اما عاشق باید مثل گوی در خم چوگان معشوق قرار بگیره. باید سرگشته و حیران بشه که چوگان وحدت نصیبش بشه. اگر عاشق پاکبازی نباشه، خطر نکنه، دل و جان رو مثل گوی در این مسیر خطیر و مخاطره آمیز رها و حیران و سرگردان نکنه، نمیتونه انتظار داشته باشه که بالاخره زلف معشوق، چوگان زلف معشوق
او رو شکار بکنه. جایی خونده بودیم در ره منزل لیلی که خطرهاست در آن، شرط اول قدم آن است که مجنون باشی. رودکی چی میگه؟ جایی که گذرگاه دل مجنون است آنجا 2000 نیزه بالا خون است. لیلی صفتان ز حال ما بیخبرند، مجنون داند که حال مجنون چون است. مثل مجنون که سرگردان کوه و دشت و صحرا بود، عاشق باید مثل گویی همچون معشوق از این سوی میدان عاشقی بره تا اون سوی میدان عاشقی، از اون سو بیاد به این سو، سرگشته و حیران بشه تا شکار زلف معشوق بشه. ای شب من این نوحه‌گری از تو ندارم باوری، چون پیش چوگان قدر هستی دوان چون گوی او. آن کس که این چوگان خورد گوی سعادت میبرد، بی پا و بی سر میدود چون دل به گرد کوی او. باید پاکباز برید در این مسیر. در بیت 9 ادامه میده گشتم مقیم بزم او، چون لطف دیدم عزم او، گشتم حقیر راه او تا ساق شیطان بشکنم. مقیم یعنی ساکن، یعنی باشنده، یعنی ماندگار، مخالف مهاجره که دم بدم در حال تغییر مکانه. شما وقتی یک جشنی برپا باشه، میزبان از شما چقدر پذیرایی میکنه؟ میزبان شبی از شما پذیرایی میکنه و شما در قامت میهمان از مواهب اون جشن برخوردار میشید و به منزلتون باز میگردید. ساکن نمیشید تا ابدالآباد در اون جشن که، اما اگر راتون بیفته به بزم الهی دلتون نمیخواد ازش بیرون برید، میخواید ساکن بشید. گشتم مقیم بزم او، من دیگه ساکن شدم در بزم پادشاه عالم، من ساکن شدم در بزم خداوند. شما هم اگر بیاید میخواید ساکن بشید، میخواید مقیم اون بزم باشید. چرا؟ چون در تقرب و نزدیکی به درگاه الهی و عالم الوهیت چیزی به جز لطف نصیب شما نمیشه. گشتم مقیم بزم او، چون لطف دیدم بزم او. جای دیگه میگه همه غیبی تو بدانی، همه عیبی تو بپوشی، همه بیشی تو بکاهی، همه کمی تو فزایی. از قصد تو در بزم فقط لطفه. بنابراین وقتی کسی بیاد در بزم تو، میخواد ساکن این بزم باشه، مقیمش بشه. حقیر یعنی خرد، خار، کوچک، بیچیز. میگه من بدون خود پسندی در بزم تو اومدم و مقیم شدم و جلوی تو خودم رو حقیر میدونم. من ندارم، اصلا منی در کار نیست، هرچی هست توه و به واسطه ایمان به بزرگی تو ساق شیطان رو میشکنم. چگونه این کار رو میکنم؟ شیطان رو از حرکت باز میدارم، چون به واسطه ایمان و عشق و ارادت من به تو، شیطان اصلا فکر نزدیک شدن به من و امثال من که این گونه در بزم تو ساکن و مقیم شدن نمیکنه. ضرب المثل برای ما دیگه، وقتی میخوایم بگیم کاش فلان جا نمیرفتیم، میگیم کاش ساق پامون شکسته بود نمیرفتیم. میگه من وقتی در بزم تو مقیم و ساکنم، وقتی همچین ارادتی به تو دارم، شیطان ساق پاش از این ارادت من به تو خواهد شکست. سمت من و امثال من نمیتونه بیاد، چون در کف سلطان شدم یک حبه بودم کان شدم، گر در ترازویم نهی میدان که میزان بشکنم. بلا فاصله بعد از این که از حقیر و کوچک شدن صحبت میکنه، در بیت قبلی میگه گشتم مقیم بزم او، چون لطف دیدم عزم او، گشتم حقیر راه او تا ساق شیطان بشکنم. بلا فاصله وقتی از حقیر شدن صحبت میکنه، از حقیر و کوچک بودن صحبت میکنه، اینجا خاطر نشان میکنه که این خرد و حقیر و بیچیز بودن من فقط در مقابل معشوقه. چون وقتی حقیرانه به وصل معشوق رسیدم، یک حبه بودم کان شدم. حالا دیگه میزان و معیار تغییر کرده. کان معنای اولش معدنه که خب معمولا محتوای ارزشمندی هم داره، اما معنای دومش اینجا مد نظر هست. معنای دوم یعنی مرکز، منشأ، کانون. میگه زمانی که من بودم، من داشتم، یک حبه بودم. زمانی که حقیرانه در بزم او ساکن شدم، زمانی که هیچ شدم، دیگه من نبود. زمانی که هیچ شدم، منشأ هستی کرد خداوند من رو. یک حبه بودم کان شدم. و مسلما اگر هیچ رو که الان به اندازه تمام هستی وزن داره، منی که حقیرانه رفتم در بزم الهی و الان از حبه بودن کان شدم،
هیچی هستم که به اندازه تمام هستی وزن داره. اگر من رو حالا با ترازوی مادی بخوای بسنجی، میدان که میزان بشکنم. مسلماً میزان خواهد شکست. میزان اینجا در معنای معیار به کار رفته. میگه وقتی به وصال معشوق کل برسی، معیار و میزان سنجش ارزش تو اصلا تفاوت خواهد کرد. این قواعد سنجش زمینی رو دیگه در هم خواهی شکست. شاهان همه مسکین او، خوبان قراضه چین او، شیران زده دم بر زمین پیش سگان کوی او. جان ملک سجده کند آن را که حق را خاک شد. دقت کنید، جان ملک سجده کند آن را که حق را خاک شد. ترک فلک سجده کند آن را که شد هندوی او. یه فرشتگان جان ملک سجده کند آن را که حق را خاک شد. کسی که حقیرانه رو به خدا نگاه میکنه و ساکن بزم او میشه، فرشتگان برش سجده میکنن. اما همون شخص که حقیرانه در درگاه خدا ساکن شده، ترک فلک سجده کند آن را که شد هندوی او. شاهان عالم سجده میکنن همین حقیر رو که غلام پروردگار شد. ای جان ما کوی او، وی قبله ما کوی او. فراش این کو آسمان، وین خاک کدبانوی او. در ابیات بعدی ادامه میده. دیگه من خیلی عمیق نمیشم، لطفش به پیوستگی این ابیاتی که بسیار زیبا سروده. میگه چون من خراب و مست را در خانه خود ره دهی، پس تو ندانی که اینقدر این بشکنم آن بشکنم. یاد این غزل از مولانا من رو میندازه. این دیوانگی مولانا حقیقتا در بعضی از غزلها خیلی عجیب و غریبه. میگه ای عاشقان ای عاشقان، آن کس که بیند روی او، شوریده گردد عقل او، آشفته گردد خوی او. در عشق چون مجنون شود، سرگشته چون گردون شود. آن کو چنین رنجور شد، نایافت شد داروی او. کسی که عاشق خداوند بشه دیگه دارویی نه، دیوانه میشه، افسار گسیخته میشه دیگه. شد قلعه دارش عقل کل، آن شاه بی طبل و دهل. بر قلعه آن کس بر رود، کورا نماند اوی او. کسی میتونه بره بالا که اوی او ازش باقی نه، منی درش باقی نمونه. بله، وقتی به من جامی از معنا می نوشانی مسلما مست میشم. نه فقط مست میشم که بدمست میشم، که خراب میشم. چون من خراب و مست را در خانه خود ره دهی، پس تو ندانی که این چنین این بشکنم آن بشکنم. بله میشکنم. من بدمست شدم، من خراب شدم چون تو جامی از معنا به من نوشاندی. بدمست رو دیدید؟ جام انتهایی شرابی که نوشیده رو هم بر زمین میزنه. بله، من مولانا برای همین این جام معنایی که به من نوشاندی انقدر منو مست و خراب کرده که از بیت اول در حال شکستنم. قفل زندان و چنگال و دندان و میزان و ساق شیطان و همه رو میشکنم. در انتها حالا میرسه استون کیوان رو هم میشکنم، ستون کیوان رو. من خرابم، اونقدر خرابم که گر پاسبان گوید که هی، بر وی بریزم جام می. دربان اگر دستم کشد، من دست دربان بشکنم. پاسبان اینجا محتسبه، فقیه، خشک مقدسه، کسی است که شریعت رو اصل میدونه و معتقده که انسان در مقام عشق ورزیدن به خدا نیست. اما عرفان مولانا عرفان عاشقانه است. نه تنها از شریعت خشک مقدسان رد شده، شریعت رو در پایه‌های ابتدایی میبینه، بلکه حتی از عرفان غزالی هم رد شده. غزالی عرفان خائفانه رو میپسندید، معتقد بود که شما باید خائف باشید، باید ترسان و لرزان و تسلیم خداوند بید، در مقام عشق ورزیدن نیستید. اما مولانا این گونه به ماجرا نگاه نمیکنه. میگه کسی که مثل پاسبان میخواد به من بگه هی تو در مقام عشق ورزیدن به خداوند نیستی، بخواد جلومو بگیری، یک جام از همون می الوهیتی که تو به من نوشاندی رو صورتش میریزم، ببینم بازم جلومو میگیره یا نه، یا خودش هم عاشق و زار میشه. دربان میشه نگهبان کاخ شاهی. اینجا معنای مرشد هم میده. مرشد نگهبان درگاه الهی است، چون اگر وقتش برای سالک نباشه این در رو به روی او باز نمیکنه، مرحله به مرحله او رو میبره جلو. ولی مولانا رد کرده این مراحل رو، میگه من در رو میخوام باز کنم. دربان اگر دستم کشد، من دست دربان بشکنم.
من دیگه از این مراحل رد شدم. دربان بخواد دست منو بگیره دستش رو از ساق دست میشکنم. یاد ابیات دیگری از مولانا میفتم. میگه به هر چیزی که آسیبی کنی آن چیز جان گیرد، چنان گردد که از عشقش بخیزد 100 پریشانی. اصلا کسی نزدیک تو میشه پریشان میشه. همین گونه لاابالیوار دیوانه میشه. تو ما باشی مها ما تو، ندانم منم یا تو، شکر هم تو شکرخا تو، بخوا که خوش همی خایی. چرخر نگردد گرد دل از بیخ و اصلش برکنم، گردون اگردونی کند گردون گردان بشکنم. دیگه زده به سیم آخر. میگه این چرخ اگر گرد دل من عاشق نچرخه، اگر به مراد دل من عاشق نچرخه که میخوام به معشوقم نگاه بکنم و به وصال معشوقم برسم، از بیخ و اصل این گردون رو بر میکنم، چون گردون اگر دونی کند گردون گردان بشکنم. از بیت ابتدایی میگفت من میخوام این گردون رو از حرکت باز بدارم. برای همینه میگه اگر قرار این گردون دیگه خودش رو به اون نقطه‌ای رسیده که عرض کردم لاابالیوار داره حرکت میکنه، دیوانه‌وار به سیم آخر زده، میگه من دیگه رسیدم به اون نقطه‌ای که گردون اگر بر وفق مراد دل عاشقان این معشوق نگرده گردون گردان رو هم میشکنم. و بعد خودش متوجه میشه داره زیاده روی میکنه. میگه خانه کرم گسترده ای، مهمان خیشم برده ای، گوشم چرا مالی اگر من گوشه نان بشکنم. در دیوانگی و از خود بی خود شدگی مطلق به سر میبرم. میگه این خانه کرم رو خدا تو گستراندی برای من، تو من رو به درگاه خودت فراخوندی، تو این می معنا رو به من نوشاندی، تو منو این شکلی مست و ویران و دیوانه کردی، تو منو اینقدر با جربوزه کردی، تو منو به این بزم دعوت کردی که من مقیمش بشم. حالا که در این مهمانی هستم وقتی گوشه نانی رو میخوام بشکنم چرا گوشمالی میدی؟ چرا میگی زیاده رویه؟ دارم زیاده روی میکنم؟ نه منم سرخان تو، سرخیل مهمانان تو، جامی دو بر مهمان کنم تا شرم مهمان بشکنم. میگه من شرم گذاشتم کنار، پاسبان گوید که هی بر وی بریزم جام می. دربان درگاه تو دست من رو بخواد بکشه دستش رو میشکنم. منو گوشمالی میدی به خاطر اینکه دارم زیاده روی میکنم؟ من که دارم فقط گوشه نان میشکنم. و بعد برمیگرده میگه نه من چرا گوشه نان بشکنم؟ من سرخیل مهمانانم، خانه کرم گسترده ای، مهمان خیشم برده ای، گوشم چرا مالی اگر من گوشه نان بشکنم. نه منم سرخان تو، سرخیل مهمانان تو. سرخان یعنی کسی که بالای سفره می نشست، سرخان بود و خب خیلی از اوقات شروع به آوازخوانی هم می کرد برای مهمانان. سرخیل مهمانان تو هستم یعنی من پیشاهنگ میهمانان تو هستم، من در صدر میهمانان تو هستم، به این مقام رسوندم خودم رو، من از عشق تو به این مقام رسیدم. بنابراین اگر ببینم بقیه مهمانانت هم هنوز شرم دارن و به دیوانگی من نرسیدن، جامی دو بر مهمان کنم تا شرم مهمان بشکنم. همه این مهمانان تو باید مثل من عاشق و دیوانه تو باشن. همشون باید دلشون بخواد گردون گردان بشکنن. همشون باید دلشون بخواد این گونه خودشون رو رها بکنن، در قید و بند و قفل هیچ زندانی نباشن. بنابراین جامی دو بر مهمان کنم، دوتا بهشون شراب معرفت می نوشانم تا شرمشون رو بشکنم. ای که میان جان من تلقین شعرم می کنی، گر تن زنم خاموش کنم ترسم که فرمان بشکنم. اشاره میکنه به در حقیقت توصیه‌ای که شمس به او داشت. شمس به او میگفت خیلی شعر نگو، نه بخون، نه علم بیندوز، نه اینقدر شعر بگو، اینا ضرره. اما مولانا اینجا اشاره میکنه که من از خود بی خودم، این کلام از دهان من بیرون نمیاد، چیزی برای من شبیه به الهام میمونه. کسی در جان من تلقین شعر میگه به من. ای که میان جان من تلقین شعرم میکنی. رو میکنه به شمس، میگه گر تن زنم خاموش کنم ترسم که فرمان بشکنم. اگه خاموش باشم و این اشعار رو نگم احساس میکنم فرمان عالم بالا رو دارم میشکنم، چون یکی داره از درون به من تلقین شعر میگه. و در انتها به شمس هم مراجعه میکنه، از شمس تبریزی اگر باده رسد
مستم کند. از شمس تبریزی اگر باده رسد مستم کند، من لاابالی وار خود استون کیوان بشکنم. یه همین میشه. این می رو اولین بار به من تو نوشاندی شمس تبریزی. بنابراین از شمس تبریزی وقتی همچین باده‌ای به دست من برسه مستم میکنه. و وقتی من مست میشم و به وصال معشوق میرسم آنقدر دیوانه و لاابالی و بی قید و بند میشم که شده تا فلک آخر کیوان، عرض کردم فلک آخر از دیدگاه کهن که با چشم غیر مسلح دیده میشد زحل بود. میگه وقتی باده ای از شمس تبریزی به دست من میرسه من رو مست وصال معشوق میکنه، چنان لاابالی میشم که لاابالیوار خود استون کیوان بشکنم. تا آخر این فلک و پادشاه گیتی که زحله میرم ستونش رو برمیکنم و برمیگردم. امیدوارم از این پست طولانی و تفسیر و شرح این غزل لذت برده باشید. قول میدم باز هم خواهم پرداخت به دیوان شمس و از این دست غزل‌ها که بسیار جذاب هستن. اگر کانال رو سابسکرایب ندارید لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنار شما بزنید که بقیه پست‌ها رو از دست ندید و بقیه شبکه‌های اجتماعی ما رو هم دنبال بکنید. بسیار به ما کمک میکنه. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پویتری داشتید، اگر داخل ایران هستید از طریق لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از طریق لینک پیپل همیاریتون رو ما برسونید. در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.